واسه درست کردن سالاد یونانی که یه سالاد رژیمی خوشمزه است، اول سر و ته 2 تا خیار رو جدا میکنیم و از وسط نصفشون میکنیم و همونجور که داریم میبینید خورد میکنیم. بعدم میریزیمشون تو کاسه. بعد نصف یه فلفل للمه سبزم نگینی نسبتاً درشت خورد میکنیم و به خیارا اضافهش میکنیم. حالا نصف یه پیاز قرمزم خلالی خورد میکنیم و بعدم با دست جداشون میکنیم تا از همدیگه باز بشن و به مواد دیگه‌مون اضافهش میکنیم. بعد 20 گرم گوجه گیلاسی رو از وسط خورد میکنیم و میریزیمشون تو سالاد. 8-9 تا دونه زیتون سیاه هم حلقه‌ای خورد میکنیم و اضافهشون میکنیم. واسه درست کردن سس سالادمونم 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون و با 1 قاشق غذاخوری سرکه بالزامیک و نصف قاشق چایخوری نمک و 1/3 قاشق چایخوری فلفل سیاه میریزیم توی کاسه کوچیک. بعدم نصف قاشق چایخوری پونه کوهی خشک شده رو روش خورد میکنیم و هم میزنیم. حالا سوسی که آماده شده رو میریزیم روی سالاد و خوب هم میزنیم تا با همدیگه قاطی بشن. آخر سرم 20 گرم پنیر فتا رو مکعبی خورد میکنیم و میذاریم رو سالادمون. و تمام. این شما و اینم سالاد یونانی خوشمزه ما. نوش جونتون.